سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم حال همگیتون خوب و خوش باشه. خب دوستان، امروز قراره که بعد از اینکه ما چله‌کشی انجام دادیم زنجیره بزنیم به کارمون. زنجیره بافی در واقع کمک میکنه که فرشتون که از ابتدا شروع به کار میکنید یه استحکامی به کار میبخشه و باعث نگهداری چله میشه و اینکه باعث میشه شما همون جفتارهایی رو که برمیدارید تار زیر رو با همدیگه مچ بشن و دیگه اشتباهی تا آخر پیش نیاد و این خیلی مهمه در کار آلی بافی. من زنجیره بافی که من میزنم زنجیره بافی متداخله. یه زنجیره بافی دیگه هم هست به اسم زنجیره بافی قایقی که اونو من اغلب در گرین بافی ها دیدم. حالا ممکنه که در قالی هم بعضی ها بزنم، ولی متداولش همین زنجیره متداخل هست که شکل شبیه گیس بافت یا خوشه گندم یا همچین چیزایی میشه. حالا ما میریم اون طرف تا ادامه بدیم. تا من برم اون طرف لطفاً سابسکرایب و لایک رو بزنید که به هم انرژی بدید. از شما متشکرم. این مطلب رو من فراموش کرده بودم بگم که قراره که زنجیره بافی و گرین بافی رو در انتهای کارمون هم داشته باشیم. یعنی وقتی شروع میکنیم کار رو اول زنجیره میزنیم، بعد گرین بافی و بعد بافت رو انجام میدیم و در انتها برعکس وقتی بافت تموم شد ابتدا گرین بافی انجام میدیم، بعد زنجیره میزنیم و تمام. مونده بود که بگم. خب دوستان گرامی، ما دارمون رو چله‌کشی کردیم و به توسط این آچارهایی که داریم و این پیچ هایی که اینجا مستقر هست کاملا سفتی و شلی تارهامون رو تنظیم کردیم و الان میخوایم زنجیره بزنیم. دقت کنید که قبل از اینکه کار رو شروع کنید حتما از سانتیمتر استفاده کنید زیر دار تا سطح زمین کاملا اندازه بگیرید که یک نواخت باشه که کارتون کج نشه از پایین. میایم یه نخی رو از همین نخای چله‌کشی حدود 7 تا 10 برابر عرض بافتمون قراره که بگیریم و اونو 2 برابر کنیم. بیشتر هم باشه ایرادی نداره، کم نیاریم، چون دوباره باز کردن زنجیره یک کمی وقت گیره. 2 طرفش رو به هم وصل میکنیم. طرف آزاد داره و یه طرف حلقه داره. این دستتون رو بکنید توی حلقه و توسط دست یا قلابتون 2 تا از تارهای ابتدای کار رو بگیرید. شما میتونید از چپ هم شروع کنید، از راست هم شروع کنید، هر طرف که فکر میکنید که راحتید انجام بدید. اون 2 طرف آزاد رو بذارید پشت تارمون و پشت این جفت تاری که گرفتید و از داخل این حلقه درش بیارید. دوباره اینو باز میکنید، جفت تار دیگه رو برمیدارید. دقت کنید که حتما یه تار زیر و یه تار رو باشه. من الان فاصله هاشون رو زیاد کردم تا شما متوجه باشید یه تار زیر یه تار روه. ممکنه که چله‌کشی هایی که انجام میدین خیلی جفت باشه و باید خیلی دقت کنید. بعد دوباره بس اینو حلقه رو تشکیل میدیم، میذاریم این جفت تار میاریم جلو، این نخ رو میذاریم از لای این حلقه در میاریم. دوباره یه حلقه درست میکنیم توسط 3 تا انگشتمون و قلاب جفتار رو برمیداریم، دستمون رو میبریم پشت این جفتار
از داخل این حلقه که تشکیل دادیم درش میاریم. آروم میبریم پایین. خیلی دقت کنید که نخ چله چون تاب داره ممکنه گره بخوره. یه دقتی هم اینجا بکنید. وقتی که این تار رو بالا نگه داشتید و اینو پایین، از ابتدا تلاش کنید که تا آخر همین تار بالا بشه، کج و کوله نشه. این گیسبافتتون گیسبافت تمیزی در بیاد و اینکه فاصله بین این تارهایی که این کشیدگی هایی که انجام میدید فاصله هاشو یک نواخت پیش برید. الان اگر نگاه کرده باشید از نزدیک یه حالت خوشه گندم یا گیسبافت درست شده. اهمیت این کار در اینه که شما قراره تا آخر کارتون با همین جفتارها پیش برید. برای همینه که تاکید میکنم حتما تار رو تار زیر خودشو برداره. اگر احیانا اشتباهی انجام شد همون موقع بازش کنید. خیلی بهتر از اینه که شما زنجیرتون رو بزنید و بعد قسمت گلیم بافی دوباره دچار اشکال میشید. اگر گلیم بافی رو باز نادیده بگیرید قسمت بافت اشکال ایجاد میشه. خب من کمتر صحبت کنم، شما تمرکز کنید. دوستان و همراهان گرامی، من تلاشم اینه که محیط رو بی سر و صدا نگه دارم. یه ساعتی فیلم بردارم که کمترین صدا رو داشته باشه از بیرون و هر حال شرایطی هست که نمیشه ازش اجتناب کرد. یه وقتایی پیش میاد که همسایه‌ای در حال حرکتایی داره انجام میده، میز جا به جا میکنه، میخو چکش میزنه وسط
فیلم برداری بچهشون بازی میکنه. به هر حال اینها هم جزو صدای زندگی هستند و اجتناب ناپذیر. خب اینم طور آخر که برداشتیم. کلش رو می‌کوبیم و انتهای دوتا تار رو یک گره میزنیم که محکم بشه. هم میتونید بذارید این قسمت بعداً جز ریشه بشه و یا اینکه از چند تا تار ردش کنید به این صورت و ببرید وسط، در واقع اونم باز جز ریشه میشه و اضافاتش کوتاه میشه. خب مهم اینه که الان ما این کاری که انجام دادیم بیس بافتمون ردیف در بیاد. دقت کنید بیس بافت منظمی باید داشته باشیم و جفتارهامون کاملا با هم مچ شده باشند. احیانا اگر باز شما احساس میکنید که فاصله بین اینها کم و زیاده، باز هم میتونید تو این مرحله یه مقدار اینا رو جابجا کنید با ناخناتون و مرتب‌تر کنید در سر دار و زیر دارتون. اینم از زنجیره بافی که قولشو داده بودیم. خیلی هم آسون و جالب. شاد باشید.